تو آینه دیدم یه غریب از نگاهم، نه شوقی تو چشمام نه حتی یه راهم. زمان مثل موجی که شکستش صدا نیست، همه چی گذشته ولی چیزی به جا نیست. قدمامو بردم تو کوچه های خالی، صدامو صدا کرد فقط حس زوالی. نمیدونم این راه به جایی میرسه یا این زندگی هم یه خواب قفسه. گفتن دنیا پر از نور و صداست، پس چرا سهم من این همه سکوت و خطاست؟ گفتن هر درد یه روزی میره، پس چرا زخم من هنوز تازه تره؟ من تو سایه های بی صدا گم شدم، بین بودن و نبودن کم شدم. زندگی رد شد و من جا موندم، مثل برگی که به پاییز دادم. لا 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 دل خسته من خواب آرامشو ندید اصلا. لا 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 قصه نیمه تموم، من و این شب تا باد رو به جنون. یکی گفت بخند زندگی کوتاهه ولی خنده وقتی دردتم رازه. یکی گفت به جنگ آخرش روشنه ولی این شب انگار بی پایان منه. همه رفتن و من موندم و سایه با یه دنیا سوال بی پاسخ ساده. چرا هرچی خواستم دورتر شد ازم؟ چرا هرچی ساختم شکست آخرش هم؟ اگه فردا نیاد، اگه این آخره، اگه امید فقط یه تصور ساده است، من با این دل خسته چی کار کنم با جهانی که من